ترامپ از گفتگوی مستقیم با جمهوری اسلامی خبر داده. در آخرین واکنش‌ها حسن روحانی رئیس جمهور پیشین جمهوری اسلامی با اشاره به مذاکرات دولت خودش در برجام گفته اگر بنا بود مذاکرات برجام غیر مستقیم باشه نه در 2 سال که در 20 سال هم به توافق نمی‌رسیدیم. حالا شرایط متفاوته و در شرایط متفاوت باید کار رو پیش ببریم. 3 مسئله براشون بعداً در این زمینه صحبت فضا رو مناسب کرد. یعنی این تلفن تونست فضا رو تلطیف بکنه. از اون طرف هم مذاکرات مستقیم وزرای خارجه تونست راه رو باز کنه. و از زمانی که آقای دکتر ظریف و تیم همراهشون کشیدن در طول مدت اگر برای مذاکرات غیر مستقیم باشه نه در 2 سال به برجام نمیرسیدیم، در 20 سال هم نمیرسیدیم. ولی حالا به هر حال شرایط متفاوته، تو شرایط متفاوت ما باید کار رو پیش ببریم. من در اینجا یه نکته میخوام روش تاکید کنم. که در شرایط فعلی همه ما باید تلاش کنیم حرف واحد در برابر دشمنانمون داشته باشیم. هرچی فاصله ها رو کمتر بکنیم، هرچی وحدت ملی رو بیشتر کنیم، انسجام ملی رو بیشتر بکنیم، ما میتونیم موفق باشیم در مذاکرات، میتونیم موفق باشیم. ساعتی قبل هم رسانه‌های جمهوری اسلامی گزارش دادند که مجید تخت‌روانچی معاون سیاسی وزارت خارجه جمهوری اسلامی با معاون مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا دیدار کرده. این نخستین دیدار یک مقام جمهوری اسلامی با یک مقام اروپایی که طرف مذاکره هسته‌ای بوده. همزمان عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی هم که به الجزایر رفته در واکنش به اظهارات اخیر دونالد ترامپ درباره مذاکره مستقیم با تهران ابتدا مستقیم بودن مذاکرات رو رد کرد و مدعی شد مذاکرات شنبه در عمان برگزار میشه و غیر مستقیم خواهد بود. تهران شیوه دیگری رو نمیپذیره، ولی بعدش گفتش که این مذاکرات مهم نیست که شیوهش چی باشه. مذاکرات همونطوری که اعلام شد و من هم دیشب تا یه توییتی اعلام کردم روز شنبه برگزار خواهد شد در عمان. مذاکرات غیر مستقیم خواهد بود. ما شیوه دیگه‌ای رو برای مذاکره نمیپذیریم. ببینید طبیعی هستش که هر کسی ممکنه که گمان زنی خودشو داشته باشه یا آرزوهای خودشو داشته باشه. آنچه که رژیم صهیونیستی مقاماتش گفتن یا ممکنه بگن آرزوهای اونها هست که هرگز محقق نخواهد شد. ما به دنبال تامین منافع مردم اینها هستیم. برنامه هسته‌ای ما یک برنامه کاملا صلح‌آمیز هست و کاملا مشروع هست. همین الان قطعنامه 2231 کشور امنیت مشروعیت این قطعنامه رو کاملا برش صحه گذاشته. در مقابل اعتمادسازی طبیعی هستش که تحریم هایی که بر ناعادلانه به خاطر اتهاماتی که وارد شده بر برنامه هسته هم گذاشته شده باید رفع بشه. بنابراین هدف اصلی ما در مذاکره طبیعی هستش که احقاق حقوق مردم ایران و رفع تحریم ها هست و اگر اراده واقعی در طرف مقابل وجود داشته باشه به نظر من این هدف دستیافتنی هست. به شیوهش هم ارتباطی نداره مستقیم یا غیر مستقیم. در حال حاضر ترجیح ما غیر مستقیم هست. قراری برای تبدیلش به مستقیم نداریم چون مستقیم رو مفید نمیدونیم برای اهداف مذاکره. و اگر که طرف مقابل اراده واقعی داشته باشه از نظر ما توافق قابل حصول است. بنابراین طبق اون عبارت معروفی که وجود داره توپ در زمین آمریکاست. اگر با اراده واقعی به عمان بیان حتما به نتیجه میرسه. بله، ادعای عباس عراقچی بود که میگه توپ در زمین آمریکاست. اما نگاهی کنیم به اون چه شب گذشته در کاخ سفید ایالات متحده رخ داد. مذاکره‌ای که در پیشه و گزینه‌هایی که جمهوری اسلامی پیش رو داره. اینجا اتاق بیضی کاخ سفید. دیشب دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در یک کنفرانس خبری در کنار نخست وزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو سرخط خبرهای جهان را تصاحب کرد. آغاز مذاکرات مستقیم با جمهوری اسلامی. between us and Iran, and that'll take place on Saturday, and it's at top level. مذاکره درباره حساس ترین، پرهزینه ترین و جنجالی ترین پروژه حکومتی ایران.
برنامه اتمی. So I want to thank you all for being here. به گفته یک مقام اسرائیلی که نخواسته نامش فاش شود، بنیامین نتانیاهو صراحتاً به دونالد ترامپ گفته که تنها توافقی که اسرائیل آن را میپذیرد مدلی مشابه لیبی در سال 2003 است، به معنای برچیده شدن کامل برنامه اتمی و تسلیحاتی. قذافی در توافق با غرب پذیرفت که همه تجهیزات و تحقیقات هسته‌ای، موشکی و شیمیایی‌اش از این کشور خارج شوند. قذافی خیال کرد با غرب آشتی کرده، اما تغییر شد. این همان چیزی است که خامنه‌ای سالهاست از آن به عنوان نماد شکست، تسلیم و تحقیر یاد می‌کند. بسم الله الرحمن الرحیم. درباره مدل لیبی علی خامنه‌ای در فروردین 1390 گفته بود: با اینکه قذافی اوایل کار در سالهای اول روی کار آمدن گرایش ضد غربی نشان میداد، اما در این سالهای اخیر خدمات بزرگی رو به غربی ها انجام داد. اونها هم به چشم خودشون دیدن که با یک تهدید خشک و خالی غرب امکانات هسته‌ای خودش رو این آقا جمع کرد، همه رو سوار کشتی کرد، داد به غربی‌ها گفت ببرید. جا مردم دیدن که مسئول کشورشون دستور داد، همون امکاناتی که داشتن همه رو جمع کردن در مقابل تهدید غربی‌ها، یا به قول خودشون در مقابل مشوق‌های غربی‌ها، مثل که یا آبنبات ترشی شکلاتی تو دهنه یه بچه‌ای بگذارن، بهشون مشوق دادن، اینا همه رو از دست دادن رفتن. خب ملت این رو میبینه دلش خون میشه، غرورش جریحه دار میشه. حالا توافق تازه، آنچه که دونالد ترامپ و به ویژه بنیامین نتانیاهو میخواهند، به معنای آن است که همان حکومت و همان رهبر باید بپذیرد که نه غنیسازی، نه تأسیسات و نه آینده‌ای برای برنامه هسته‌ایش باقی میماند. آیا خامنه این را خواهد پذیرفت؟ ناظران میگویند پذیرش این نوع توافق بیش از سرکشیدن جام زهر معمول است. اسم مذاکره میارن، آقا مذاکره چیز خوبی است. تجربه ماه‌های اخیر نشان داده که حتی تندترین مواضع رهبر جمهوری اسلامی میتواند در برابر واقعیت قدرت سست و قابل بازنگری باشد. با یه چنین دولتی مذاکره نباید کرد. مذاکره کردن عاقلانه نیست، هوشمندانه نیست، شرافتمندانه نیست. اللهم انا لا نعلم منه الا. حالا حکومت اسلامی تن به مذاکره‌ای به قول رهبرش غیر شرافتمندانه داده، آن هم با رئیس جمهوری که فرمان حذف قاسم سلیمانی را صادر کرد. اللهم انا لا نعلم منهم الا خیرا. اللهم انا لا نعلم منهم الا خیرا. به هر حال در روزهایی که کمتر کسی انتظار داشت، در بازی قدرت و سیاست قفل مذاکره با آمریکا به قول نسل زدی‌ها آنلاک شده. نتیجه از حالا مشخص است. به قول خود دونالد ترامپ، یا توافق آنطور که رئیس جمهوری آمریکا می‌خواهد، یا گزینه‌ای که از همیشه بدیهی‌تر است. هرچند که روزهای پرالتهابی رو در پیش داریم، جاناتان سایح، تحلیلگر مسائل ایران و خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی‌ها، همراه ما شده برای بررسی بیشتر این موضوع. درود بر شما آقای سایح. اینکه دونالد ترامپ در کنار بنیامین نتانیاهو از نحوه و زمان آغاز گفتگوها پرده برمی‌داره، حاوی چه پیامی هست؟ با درود. واشنگتن و اورشلیم همواره در قبال ایران هماهنگ بودند. هر دو ترجیح میدن که از رویایی نظامی که مستقیم باشه پرهیز کنن، ولی به نیت جمهوری اسلامی شک دارن. خود نتانیاهو هم گفت مدل لیبی رو ترجیح میده، ولی در صورت لزوم تردیدی از حمله نظامی نداره. حالا این اشاره به سال 2003 که قذافی کاملا به برنامه هسته‌ایش پایان داد. سران نظام دیدن که آخر سرش چیش اومد، همینجوری که خود خامنه‌ای هم بهش اشاره کرد. پس برای همین برخلاف چیزی که آقای عراقچی میگن که توپ تو زمین آمریکاست، توپ کاملا در زمین ایرانه که در شرایط باخت قرار داره و در واقع هیچ بردی نمیتونه از این شرایط به خونه ببره. ولی از اون سمت اگه بخوایم به ترامپ نگاه بکنیم، به یک برد بین‌المللی نیاز داره، چون هنوز نتونسته به جنگ اوکراین خاتمه بده. پس برای همین فشار و تمرکزش رو روی ایران گذاشته. آقای سایح، نشریه اکسیوس گزارش کرده به نقل از بنیامین نتانیاهو که او احتمال
زیادی نمیده که این مذاکرات به نتیجه برسه. شما فکر میکنین که این تنش جنجالی بین تهران و واشنگتن بالاخره چه مسیری رو در پیش میگیره؟ پرسش اصلی همواره این بوده که چقدر دو سمت حاضرن به هم امتیاز بدن. اگر آمریکا به یک برجام دوباره تن بده، خب پس چرا از همون اولی خارج شد؟ پس برای همین غرب و اسرائیل دست کم خواستار انحلال کامل برنامه هسته‌ای هستند و ظاهرا تو نامه‌ای که ترامپ به خامنه‌ای نوشته بود، علاوه بر برنامه هسته‌ای به نیروهای نیابتی و برنامه موشکی هم اشاره شده بود. پس با توجه به اینکه رژیم اول گفت زیر فشار مذاکره نمی‌کنیم، بعد زیر بار رفتن، پس از خامنه‌ای اصلا بعید نیست که دوباره جام زهر رو بنوشه و با قاطر خود سلیمانی به توافق برسه که میشه عملاً شکست برنامه هسته‌ای و برنامه موشکی و کلاً استراتژی منطقه‌ایشون. یعنی شما فکر می‌کنی اگر که مثلا جمهوری اسلامی مذاکره بکنه و حالا اگر احتمالاً این مذاکرات به نتیجه برسه، بعد دیگه اون وقت جمهوری اسلامی خواهد بود؟ بالاخره یک هویتی برای خودش ساخته در طول این 46 سال که یه بخش عمده‌ای از اون آمریکا ستیزی بوده. آیا فکر می‌کنین که جمهوری اسلامی در ادامه میتونه از پس حداقل طرفداران خودش در درون مملکت خودش نجات بده، خلاص کنه خودش از دست اونها، یا جواب اونها رو بده؟ درون مملکت و در منطقه هم همینطور. خب هوادارانشون در افغانستان و عراق و لبنان هم خب همین چشم به انتظار همین مذاکرات هستن. ما چیزی که دیدیم تقریبا نیم قرن پیش انقلاب اسلامی بر اساس صدور این انقلاب بود. پس این میشه برنامه نیابتی. پس برای همین عملاً صادرات انقلاب که سپاه قدس مسئولش خواهد بود به شکست کامل میخوره و این واقعا یک دستاورد آقای قاآنی هستش که هیچ توانی نداشته که این انقلاب رو به نوبه خودشون بتونه پیش ببره و همواره کارش این شده که بره در عراق یا بره در سوریه همش شکست رو قبول بکنه. برای همین اگر بخوام از نظر منطقی نگاه بکنیم یک شکست کامل انقلاب 57 خواهد بود. از نظر داخلی هم همونطور که خود خامنه‌ای در همین صحبتایی که قبل از این مسابقه شما نشون دادین خودش گفتش که خود آدم غرورش زیر سوال میره و عصمتش زیر سوال میره و همین هم میشه. حالا با همین آقای ترامپ قمارباز حاضر شدن نه تنها به مذاکره کنن بلکه به توافق هم برسن. پس عملاً باید دارن برخلاف سیاست‌های خود مقام رهبری عمل میکنن. خیلی سپاسگزارم از حضور شما در میز خبر، ژاناتان سایه، تحلیلگر مسائل ایران و خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی. سپاس از شما. زنده